برای اولین بار این پرونده از کانال کریمینال شادوز منتشر میشه و متاسفانه هنوز هیچ رسانه رسمی این پرونده وحشتناک رو پوشش نداده. امروز روایت یک حسادت خواهرانه رو میشنوید که خیلی ها معتقدن این حسادت ها بین خواهر برادرها طبیعیه، اما این حسادت عاقبت فوق‌العاده شومی داره. همچنین روایت امروز از زبان یکی از بازماندگان اصلی این پرونده است. پس تا آخرش کنار من بمون. بریم به استان سیستان و بلوچستان. زاهدان، مهدیس 20 ساله، دختر بزرگ این خانواده است و الان پشت کنکوری و در تلاشه برای ادامه تحصیل. پدر و مادر مهدیس سال 80 ازدواج میکنن و حاصل این ازدواج 4 فرزند میشه. اولین فرزند خانواده مهدیسه و دومین فرزند محمد رسول 17 سال است که متاسفانه در کودکی تشنج‌های زیادی میکنه و قطعاً میدونید که تشنج در سن کم باعث آسیب‌های خیلی جدی به مغز میشه و متاسفانه این تشنج‌ها روی بینایی، گفتارش و ذهنش اثر بدی گذاشته و نمیتونه کار کنه، نمیتونه تحصیل کنه و کیفیت زندگیش نسبت به هم سن و سالهای خودش خیلی متفاوته. سومین فرزند خانواده نگار 11 ساله است، محصله و رابطه خوبی با خواهر بزرگتر خودش داره. کوچکترین عضو این خانواده محمد یوسف 5 ساله است که اون هم متاسفانه دچار معلولیته، اما یک مقدار ضعیفتر از محمد رسول و این معلولیت فقط روی گفتارش تاثیر گذاشته و نمیتونه صحبت کنه. دخترهای خانواده کاملا سالمن، اما پسرهای خانواده دچار معلولیتن و علت اصلی این معلولیت ازدواج فامیلیه. پدر و مادر مهدیس دختر خاله و پسر خاله هستند و طبیعیه توی ازدواج‌های فامیلی شاهد چنین مشکلات ژنتیکی یا معلولیت‌هایی باشیم. زهرا شمس مادر این خانواده فوق‌العاده زن مهربون، ساده و بی‌آلایشی بود و به همه محبت می‌کرد از دل و جون. بچه‌هاش رو عاشقانه دوست داشت و رسیدگی به درس و کارهای روزمرگیشون اصلا خستش نمی‌کرد و اتفاقاً بهش انگیزه میداد برای زندگی. خانه‌دار بود و قرار بود با دختر بزرگش دوتایی با هم کنکور بدن و آرزوش قبولی دانشگاه و پرستار شدن بود. پدر خانواده شغلش آزاد بود و توی میدون بار شهر کار میکرد. مرد شریف و حلال خوری بود و با جون و دل برای خانوادهش کار میکرد و پول می آورد. توی میدون بار شاگرد یک غرفه‌دار بود و درآمدش ماهیانه بین 5 تا 6 میلیون بیشتر نبود. این خانواده توی خونه پدری، یعنی خونه پدر بزرگشون، حبیب ساکن بودن. البته ناگفته نمونه که حبیب 40 یا 45 سال پیش قصد میکنه که این خونه رو بسازه. پدر مهدیس از 13-14 سالگی مشغول به کار بود و پسر بزرگ یک خانواده 6 نفره بود. پدر مهدیس کل درآمد اون سالهاش رو به پدر خودش حبیب میده تا بتونه خونه رو باهاش بسازه و بعد از اتمام ساخت اون خونه حبیب بهش میگه کجا میخوای بری زندگی کنی؟ همینجا بمون، با هم زندگی میکنیم، چون در واقع میدونست که پسرش تمام هزینه‌های ساخت این خونه رو متقبل شده. پس این خونه یه شراکتی بین اون و پسرش ایجاد کرده و این خونه فقط متعلق به خودش نیست. الان این خونه 2 طبقه متعلق به پسرش هم هست. برادرهای دیگرش هیچ حرفی در مورد مالکیت یا ساخت خونه نمیزنن، البته که بچه بودن و هیچ نظری نداشتن. اما متاسفانه توی خیلی از خانواده ها هستن کسایی که به مال و ارث خودشون راضی نیستن و زرنگ بازیشون گل میکنه و دنبال مال و سهم بقیه میافتن. وقتی بزرگتر میشن و ازدواج میکنن، تبدیل میشن به نفرت انگیزترین برادرهای دنیا. بویی از محبت و عاطفه نبردن و به حق خودشون قانع نیستن و دست به هر کاری با عزیزانشون میزنن. درگیری خانوادگی شروع میشه و عموهای مهدیس به پدر مهدیس فشار میارن که تا الان توی خونه پدری ما زندگی کردی، الان نوبت ماست، پاشو جمع کن از این خونه برو بیرون، یا این خونه رو میخوایم اجاره بدیم یا بفروشیم. تا الان بدون اینکه اجاره بدی مفت و مجانی توی این خونه نشستی، این خونه پدر مام هست، ما هم حقی داریم، جمع کن برو، الان دیگه نوبت ماه تو این خونه بشینیم. پدر مهدیس هزاران بار براشون توضیح داده که من از 13 سالگی تا 19 سالگی کل درآمدم رو به پدرمون دادم تا این خونه رو بسازه. کجا برم؟
اینجا خونه منه. جدا از همه اینا خود پدرمون به من گفته اینجا بشینم چون میدونه اینجا خونمه. برادرای کوچیک‌تر خیلی بهشون فشار میاد و از اونجایی که هیچ راه چاره‌ای نداشتن دست به کتک کاری میزنن و پدر مهدیس از همشون شکایت میکنه و پاشون رو به دادگاه باز میکنه. اما با وساطت حبیب و فامیل این مشکل حل میشه و پدر مهدیس شکایتش رو پس میگیره. عموهای مهدیس وضعیت مالی بهتری نسبت به پدرش داشتن با وجود اینکه اونها هم شاگرد غرفه‌دارهای میدون بار شهر بودن. اما میشه گفت خیلی پایبند به درآمد یک شغل نبودن و کنار شغل اصلیشون اضافه کاری های زیادی میکردن و پول های مختلفی در می آوردن که شاید خیلی ها خوردن اون پول ها واسه شون راحت نباشه. در نهایت وساطت حبیب به اینجا ختم شد که خونه رو به نام پسر کوچیکترش زد با این شرط که پدر مهدیس تا زمانی که حبیب زنده است باید توی این خونه ساکن باشه و برادرها حق بیرون کردنش رو از این خونه به هیچ عنوان ندارن. اما بعد از فوت حبیب باید این خونه رو خالی کنه و حبیب الان 70 سالشه. خیلی خوب میدونستن که زیاد توی این خونه موندگار نیستن و از طرفی به گوششون رسیده بود که دولت به خانواده هایی که 2 فرزند معلول داشته باشن خونه میده. برای همین پیگیر کار اداری پسرهاشون شدن تا بتونن براشون کارت معلولیت بگیرن تا از این شرایط مسکن رایگان استفاده کنن تا بتونن یک سقف مستقل بالای سرشون داشته باشن بدون منت فامیل. اما متاسفانه این فقط یک خبر بود و از اجرا تا تحویل سالها طول میکشید و شرایط سختی داشت و خیلی ها توی نوبت بودن. خیلی ها هم بر این باورن که این خبر کذب بوده، ولی رئیس بنیاد مستضعفان ادعا کرده که 14,000 واحد ساخته و تحویل خانواده هایی داده که 2 بچه معلول داشتن. بریم سراغ خانواده مادری مهدیس. پدر بزرگ مادریش یک خونه قدیمی خارج از شهر داره سمت منطقه دامداران که حدوداً 50 دقیقه با شهر فاصله داره و نسل در نسل توی این خونه زندگی کردن و این یک خونه قدیمیه که خودش هم در اونجا ساکن بوده. پدر بزرگ مادری بچه ها وقتی متوجه میشه عموی کوچیک نوه‌هاش و حبیب زحمات چندین ساله دامادش رو نادیده گرفتن و با هم تبانی کردن که خونه رو از چنگ این داماد در بیارن، کمکشون میکنه تا بتونن راحت تر زندگی کنن. چون در جریان بود که دامادش سالها درآمدش رو به پدر خودش یعنی حبیب داده و حبیب بعد از ساختن اون خونه الان خونه رو به نام پسر کوچیکترش کرده و قراره اینا رو از اون خونه بیرون کنن. این مرد تنها خونه خودش رو با رضایت از همه بچه‌هاش یعنی دایی‌ها و خاله‌های مهدیس میده به دختر خودش زهرا تا پشتوانه 2 بچه معلولش باشه. البته که خانواده مادری مهدیس هم مشکلات و درگیری‌های خاص خودشون رو داشتن. یک خانواده 7 نفره بودن که فرزند اول این خانواده دختری به نام اسمت متولد سال 54 بود. از اونجایی که بچه اول یک خانواده شلوغ بود نسبت به خواهر برادرهای دیگرش حس حسادت شدیدی داشت که منشأ این حسادت از اینجا شروع شده بود که حس میکرد پدر و مادرش بهش توجه کافی رو نمیکنن و بین بقیه بچه ها و اون تفاوت قائلن. در صورتی که توی خانواده پدر و مادرش بین بچه ها هیچ فرقی نمیذاشتن و همه چیز توی اون دوره یکسان بود. متاسفانه حسادت‌های اسمت به زهرا از بقیه بچه‌ها بیشتر بود چون بعد از فوت مادر اسمت و زهرا یه جورایی همدم و امین پدر شده بود. چون زهرا ذاتاً دختر مهربون و کاری و بسازی بود و چشم از پدر بر نمی‌داشت برخلاف اسمت. توی 20 سالگی اسمت خونه رو ترک میکنه و ترک کردن خونه یک شوک خیلی بد به مادر خانواده وارد میکنه و متاسفانه مادرشون فوت میکنه. پدر اسمت مدت طولانی دنبال دخترش میگرده و بعد از اینکه اسمت رو پیدا میکنه اون رو شوهر میده به پسرخاله اسمت که 10 سال از دختر خودش کوچیکتر بوده. یک ازدواج مصلحتی برای حفظ آبروی دختری که خونه رو ترک کرده و
بعد از همه این داستان‌ها اسمت متوجه میشه محبت و علاقه بیشتری نسبت به قبل بین زهرا و پدرش به وجود اومده، اونم در نبودن اون توی خونه، و این آتیش حسادتش رو شعله‌ور میکنه و باعث میشه از زهرا متنفر شه. بین دخترهای خانواده زهرا از بقیه زیباتر بوده، زیباتر از اون چیزی که شما الان توی عکس میبینید. البته که هیچکس زیباییش توی عکس 3:4 واقعا به چشم نمیاد. اسمت درس رو توی دوران دبیرستان رها کرده بود، اما زهرا تونسته بود کتاب بنویسه و کتابش توی مرحله چاپ بود. توی دوران دبیرستان زهرا خانواده نقل مکان میکنن به شهر، چون زهرا متولد خاش بود و تا 18 سالگی اونجا تحصیل میکرد، اما متاسفانه دیگه نمیتونه درسش رو ادامه بده چون خانواده شوهرش میدن. شوهر اسمت اسمش احمده و اونها هم توی خونه پدری احمد ساکنن. احمد با خانوادهش به مشکل خورده و پدر احمد ازشون خواسته خونه رو خالی کنن و از این خونه برن. دقیقاً همزمان با وقتی که پدر این خانواده تصمیم گرفته تنها خونش رو به زهرا و دامادش بده و کمکشون کنه، الان اسمت و احمد هم بی خانمانن. قرار بود تا زمانی که زهرا و شوهرش توی خونه حبیب ساکن هستن این خونه دامداران رو به اتباع اجاره بدن و از اجارش استفاده کنن و خونه رو ساخت و ساز کنن، نوسازی کنن تا قابل سکونت شه برای آینده که بتونن خودشون توش ساکن شن. اما متاسفانه اسمت و احمد میان اون خونه رو به زور تصرف میکنن به مدت 1.5 سال. به زهرا قول داده بودن که بهش اجاره پرداخت کنن، اما متاسفانه اجاره اون خونه هم خیلی پایین بود، تقریبا میشه گفت زیر 1 میلیون بود به خاطر وضعیتی که اون خونه داشت. اما اسمت اجاره هم پرداخت نمی‌کرد و مفت و مجانی 1.5 سال توی اون خونه زندگی کرد. سال گذشته زهرا به اسمت گفته بود تو وضعیت ما رو میدونی، ما باید بیایم توی این خونه زندگی کنیم، تو 1.5 سال توی این خونه نشستی، اجاره هم ندادی، حداقل خونه رو خالی کن من بتونم اجاره بدم به بقیه، باید خونه رو تخلیه کنی. اسمت با وجود کینه و حسادتی که سالها توی دلش نسبت به زهرا داشت تصمیم وحشتناکی میگیره و به شوهرش احمد میگه حاضرم بمیرم اما این خونه رو به زهرا نمیدم. احمد براش جالب بود چه فکری به سر زنش زده که میتونه حلال مشکلشون باشه و شر زهرا رو از سرشون کم کنه. مثل بقیه خانواده ها که خواهر برادرها با هم رفت آمد دارن، حتی اگر مشکل هم داشته باشن مهدیس و خواهر برادرهاش هم به خونه خاله و دایی‌هاش رفت آمد میکردن و بعضی وقتا اونها هم به خونه اونها سر میزدن. 18 آبان 1402 روز پنجشنبه زهرا به همراه محمد یوسف و دختر کوچیکش نگار راهی میشه به سمت خونه اسمت. البته نگار تا وسط کوچه با مادرش و برادرش میره، اما وسط کوچه منصرف میشه و برمیگرده خونه و به خواهرش میگه من نمیرم، حوصله‌ام سر میره، اونجا خاله هی دعوا میکنه نمیذاره بازی کنیم. عصر همون روز توی خونه اسمت یک مشاجره لفظی بین احمد و زهرا و اسمت صورت میگیره. بعد از پایان این بحث و دعواها احمد جلوی زهرا رو میگیره و مانع برگشتنش به خونه خودش میشه و بهش میگه حالا یه صحبتی کردیم، یه دعوایی کردیم، یه بحثی پیش اومد، برای چی داری میری؟ شب رو اینجا بمون، این بچه هم دوست داره پیش خالش باشه، روز بعد با هم صحبت میکنیم، با دلخوری رفتن نداره. همین مهمون نوازی دروغینشون باعث شد زهرا نرم شه و اعتماد کنه و حرفهای این دو شیاد رو باور کنه و شب رو اونجا بگذرونه و اون شب بشه آخرین شب زندگی خودش و پسر کوچیکش. فردای اون روز یعنی جمعه زهرا برای آخرین بار با مهدیس تماس میگیره نزدیک ساعت 4:30 عصر و بهش میگه مراقب خواهر و برادرهات باش، تا ساعت 6 برمیگردم خونه. ساعت 6 شد و مادر به خونه برنگشت. هرچی باهاش تماس گرفتن گوشی خارج از دسترس و خاموش بود. مهدیس احتمال داد شاید برادر کوچکترش خواسته بیشتر خونه خالش بمونه و احتمالاً فردای اون روز یعنی شنبه به خونه برمیگردن، چون این شرایط قبلا هم پیش اومده بود و چیز جدیدی نبود. شنبه هم رسید اما مادر و برادرش به خونه برنگشتن و همچنان
گوشی مادر خاموش بود. با خالش اسمت تماس گرفت. اسمت بهش گفت شارژ گوشی مامانت تموم شده، به خاطر همینه که خاموشه، نگران نباش، با همسایه بغلیمون اومدیم روستای بغلی چون جشن دارن. مهدیس و پدرش خیالشون راحت میشه چون این همسایه خاله رو میشناختن. شوهر این همسایه که از اتباع بودن همکار پدر مهدیس توی میدون بار بود و با همدیگه رفت آمد خانوادگی هم داشتن. این اولین سناریوی دروغی بود که احمد و اسمت تا اینجا ساختن. روز یکشنبه هم رسید و متاسفانه گوشی همچنان خاموش و مادر و برادرش برنگشتن. خوشبختانه مهدیس تونست با همسایه خالش تماس بگیره و بهشون گفت لطفاً به مامانم بگید برگرده خونه، ما خیلی نگرانشیم. اما همسایه خالش بهش میگن مادرت و برادرت اصلاً پیش ما نیستن، ما اصلاً ایران نیستیم، ما اومدیم افغانستان. استرس مهدیس شروع شد. بعد از چندین بار تماس ناموفق با اسمت بالاخره اسمت جواب تلفن رو داد. مهدیس شروع کرد به دعوا کردن با اسمت. بهش گفت مامانم کجاست؟ این بنده های خدا که اصلا نمیدونن مامان من کجاست و اصلا ایران نیستن. چجوری شما دیروز با مادر و برادر من و این خانوم رفتید مهمونی؟ اسمت شروع میکنه به بهانه تراشی کردن و گریه کردن. بهش میگه جمعه ساعت 7 یه ماشین، یک پژو اومد توی خونه ما، 3 نفر سرنشین داشت که هر سه تاشون مسلح بودن و با زور مادر و برادرت رو بردن و سوار اون ماشین کردن و من و شوهرم رو تهدید کردن که اگر به کسی خبر بدیم میان و ما رو هم میکشن. و این دومین سناریوی دروغی بود که از احمد و اسمت میشنوید. روز دوشنبه مهدیس و پدرش سراسیمه به اداره پلیس مراجعه میکنن و اعلام مفقودی میکنن. پروندهشون فوراً به جریان میفته و پلیس و گروه تجسس کارشون رو شروع میکنن. پلیس اظهارات مهدیس و نقطه مفقودی مادر و برادرش رو ثبت میکنه و یک عکس قدیمی از مهدیس میگیرن برای جستجوی مادرش. متاسفانه 19 آبان روز جمعه ساعت 7 اول مادر مهدیس و بعد هم برادر کوچکترش کشته شده بودند و مامورین ابتدا جسد مادر رو پیدا میکنن. سرهنگ ویژه قتل به همراه پدر مهدیس به اداره آگاهی میرن برای تشخیص هویت جسدی که پیدا شده. اما وقتی عکس جسد مادر مهدیس رو به این پدر نشون میدن، این پدر انقدر استرس داشته و شوکه شده بوده با دیدن چیزی که توی عکس میدید اما نمیتونست باور کنه، اعلام میکنه خانومی که توی عکس رو نمیشناسه، چون شدت جراحات به این بدن به قدری زیاد بوده که واقعا شوکه شده بوده و نمیدونسته آیا همسر خودشه یا زن دیگه ای. اما در نهایت تایید میکنه. پدر و سرهنگ سراغ مهدیس میان و مهدیس متوجه میشه که گوشه اتاق وایسادن و با هم صحبت میکنن و عکسی رو توی گوشی دارن به هم نشون میدن و با عکس قدیمی مادرش مدام در حال مقایسه کردنن. چندین بار میپرسه اتفاقی افتاده؟ چیزی شده؟ بهش میگن خیر، چیزی نیست. اما مهدیس به قدری سماجت میکنه تا عکس رو نشونش میدن. جسد بیجان خانومی که مامورین 20 آبان روز شنبه پیدا کرده بودن متعلق به زهرا شمس، مادر مهدیس بود. پرونده مفقودی زهرا شمس بسته شد و پرونده قتلش به جریان افتاد و همچنان خبری از محمد یوسف کوچولو نبود و پرونده مفقودیش هم باز بود. 7 روز تمام از زنده بودن پسر کوچیک خانواده خبری نداشتن و برای همین آگهی مفقودیش رو چاپ میکنن و پخش میکنن، اما این هم بیفایده بود. برادر کوچیک مهدیس هم شب جمعه کشته شده بود، اما 7 روز جسد این بچه رو پنهان میکنن تا بتونن به اون فرضیه‌ای که برای همه ساختن، به اون سناریوی دومی که یه عده اومدن این مادر و پسر رو دزدیدن و بردن قوت بدن. قاتلین از اختلافی که بین پدر مهدیس و برادرهاش بود کاملا با خبر بودن و سعی داشتن جوری جلوه بدن که این گروگانگیری یا این دزدی کار اونا بوده. متاسفانه مامورین با این خانواده تماس میگیرن و اعلام میکنن جسد پسر خردسالی پیدا شده که احتمالاً همون محمد یوسف 5 ساله است. سراسیمه خودشون رو به محل حادثه میرسونن
و متاسفانه بله این جسد محمد یوسف 5 ساله بود. پرونده مفقودیش مختومه میشه و پرونده قتلش به جریان میفته، اما جسد این طفل معصوم به شکل فوق‌العاده وحشتناکی توی بیابون پیدا شده بود. اونم در حالی که تمام بدنش سوخته. توی گزارش صحنه جرم عنوان شده که محمد یوسف 5 ساله یک گوش، 3 انگشت و بینی نداشته به علت اینکه توسط حیوانات وحشی دریده شده و خورده شده. به هیچ عنوان پیشنهاد نمی کنم که عکس‌های بجا مونده از جسد و این پرونده رو بخواید ببینید، ولی برای اون دوستانی که دوست دارن به عمق و صحت این پرونده پی ببرن، تمامی مدارک و عکس‌ها رو توی کانال تلگرام براتون گذاشتم، ولی باز هم بهتون پیشنهاد نمی کنم ببینیدش. شناسایی و دستگیری عاملان این جنایت 60 روز طول میکشه. پلیس اول دنبال آدمرباهای فرضی بود و بعد میره سراغ چند نفر از اعضای خانواده پدری مهدی است که بهشون شک داشته، چون مأمورین هم از منش خانواده مادری و پدری مهدی است کاملا مطلع شده بودند و میدونستن این دختر نه از خانواده پدری شانس آورده نه از خانواده مادری و هر چیزی ممکنه از این خانواده ها سر بزنه. توی این 60 روز کل خانواده پدری مهدی است و محل وقوع حادثه تحت نظر کامل پلیس بود. بعد از 60 روز با این خانواده تماس میگیرن و بهشون اطلاع میدن که عاملین این جنایت شناسایی و بازداشت شدن. اسمت شمس 49 ساله و احمد فاضلی پوره 39 ساله و از طرفی فامیل پدری مهدی است، یعنی عموهاش، بیگناه شناخته میشن. طی این 1 سال اخیر جلسات متفاوتی برگزار میشه که مهمترین و آخرین جلسه توی 21 مهر 1403 برگزار میشه. قطعاً براتون سواله که نحوه قتل این مادر و پسر به چه صورت بوده؟ قاتلین روز حادثه رو اینطور توضیح میدن که یک درگیری لفظی بین این 3 نفر شکل میگیره و قبل از خروج زهرا از خونه، احمد با یک جسم سخت، تیز و برنده به جسم زهرا شروع میکنه ضربه زدن تا جون این مادر مهربون رو بگیره. اما توی همون لحظه پسر کوچیک زهرا شاهد این صحنه وحشتناک بوده و مادرش جلوی چشم این بچه جون داده. محمد یوسف 5 ساله شاهد قتل مادرش بود و لحظه‌ای که احمد به جسم زهرا ضربه میزد، محمد یوسف سنگ برمی داشته و به سمت این 2 نفر پرتاب می کرده. تلاش داشته تا آخرین لحظه از مادرش دفاع کنه. اما متاسفانه تلاش های این پسر کوچولو بیفایده بود و اون 2 نفر دست از سر زهرا بر نمی داشتن و به محض اینکه متوجه میشه جسد مادرش دیگه تکون نمیخوره و روی زمین بی حرکت افتاده، میترسه، شروع میکنه به گریه کردن و پا به فرار میذاره و طبق گفته قاتلین چند متری رو از این 2 نفر دور میشه. اما متاسفانه خاله این بچه اسمت به سمتش میدوه، این بچه رو میگیره و با طنابی که توی دستش بوده طناب رو دور گردن بچه میندازه و محکم میکشه تا این بچه توی دستش جون بده. متاسفانه این 2 قاتل رذل دست از سر جسد این بچه 5 ساله هم بر نمیدارن و اون رو با خودشون به خونه میبرن و توی حمام جسد رو با مشعل ایزوگام کامل میسوزونن و باز عجیبه که بیخیال این جسد نمیشن و بعد از اینکه جسد رو کامل سوزوندن اون رو جلوی سگ‌های ولگردی که پیدا کرده بودن میندازن تا خوراک اون سگ‌ها بشه و اثری از بدن کوچولوش باقی نمونه. انگیزه قاتلین توی دادگاه حسادت و نفرت اسمت نسبت به زهرا عنوان شد و متاسفانه زهرا قربانی محبت و دلسوزی بیجاش برای اطرافیان بی‌لیاقتش شد. قاتلین خیلی سعی کردن از زیر مجازات فرار کنن. چندین بار اعتراض میزنن و احمد ادعا میکنه توی این قتل‌ها هیچ نقشی نداشته و اسمت خواهر و خواهرزاده خودش رو به تنهایی به قتل رسونده و احمد رو تهدید کرده اگر به کسی چیزی بگی ازت طلاق میگیرم. خب میذاشتی طلاق بگیره. و جالبه که اسمت هم دقیقاً همین راه رو پیش میگیره، قتل‌ها رو میندازه گردن شوهر خودش و میگه من بیگناهم.
بار سوم وقتی دیدن اعتراضهاشون هیچ فایده‌ای نداره، تلاش کردن با دروغ گفتن، افترا زدن، دامن پاک این مادر رو یعنی زهرا شمس رو آلوده جلوه بدن. ولی خب قاضی پرونده اصلا گوش نکرد، زد تو دهنشون، گفت کافیه، این حرفاتون حرف مفته. در واقع قاضی عنوان کرد که ادعاهای این دو نفر همش چیزهاییه که توی زندان توسط افراد سابقه دار بهشون آموزش داده شده تا توی جلسه دادگاه مطرح کنن تا دچار اشد مجازات نشن. در نهایت قاضی توی همون تاریخ حکم نهایی رو برای این دو نفر صادر میکنه. اما متاسفانه مشکل بزرگ هست که آخرش بهتون میگم. احمد فاضلی پور متهم به قتل زهرا شمس 40 ساله حکم قصاص میگیره. همچنین اسمت شمس متهم به قتل محمد یوسف 5 ساله محکوم به قصاص میشه. حکمهاشون تایید شده بدون اعتراض طرفین و قراره به زودی اجرا شه. برای قاتل محمد یوسف 5 ساله یعنی اسمت شمس هیچ مانعی وجود نداره و به زودی قصاص میشه. اما مهدیس میگه برای قاتل مادرم یعنی شوهر خالش یک مشکل بزرگ دارن. باید ما با تفاوت دیه یعنی نصف دیه کامل یک مرد رو به قاتل پرداخت کنن اولیای دم و توی سال 1403 دیه کامل یک مرد 1,200,000,000 که میشه حدوداً 610 میلیون تومان یا به اصطلاحی 8500 دلار. و این خانواده توانایی مالی پرداخت چنین مبلغی رو ندارن چون پدر خانواده از قشر کارگره و حقوق خیلی کمی میگیره. برای همین توانایی پرداخت دیه رو ندارن و امکان اینکه قاتل مادرش هیچ وقت قصاص نشه خیلی زیاده. وضعیت فامیل هاشون هم که کاملا مشخصه، چنین پولی ندارن و اگر هم داشتن به این خانواده کمک نمی کردن. شما اگر جای این خانواده بودین چی کار می کردین؟ من به شخصه ترجیحم اینه که قاتلین تا ابد توی حبس بمونن. اما با شنیدن و خوندن بعضی از پرونده ها و دیدن نحوه قتل وحشیانه قاتلین، وقتی خودمو میذارم جای بازمانده ها نظرم عوض میشه و فکر میکنم که شاید لایق این باشن که قصاص شن. مقصر اصلی این پرونده به نظرتون واقعا کی بود؟ من از اول پرونده ذهن و فکر و وجودم درگیر عموهای مهدیس بود، چون اگر این عموها بدسری نمی کردن، بدعنقی نمی کردن، گیر نمی دادن، زیاده خواهی نمی کردن و این بحث ها و مشکلات رو به وجود نمی آوردن، شاید هیچ وقت اسمت و زهرا با هم درگیر نمی شدن و عقده های درونی اسمت بیرون نمی اومد و چنین فاجعه‌ای به بار نمی آورد. بی‌صبرانه منتظر نظراتتون در مورد این پرونده توی کامنت ها هستم و ازتون ممنون میشم این ویدیو رو برای بقیه بفرستید، لایکش کنید و شاید این کمکی بشه به این خانواده، چه مالی چه عاطفی، از همه نظر. ممنونتونم و مرسی.